مقامات وزارت نقلیات تاجیکستان گفتند که جانب ازبکستان علت انجام نشدن پرواز نخستین رسمی در خط سیر دوشنبه تاشکند دوشنبه را به مسائل امنیتی ربط داده است. شیرعلی گنجزاده معاون وزیر نقلیات روز 21 فوریه به رادیو آزادی گفت که در این باره نامه رسمی گرفتند ولی شرح داده نشده است که منظور از مسائل امنیتی چیست. او گفت در این مورد یگان توضیح داده نشده است، هرچند جانب ازبکستان در ملاقات شهر تاشکند در روز 10 فوریه برای آغاز پروازها از روز 20 فوریه اجازتنامه داده بود. در همین حال مقامات ازبکستان گفتند که پرواز به دلیل سری وقت تهیه نشدن اسناد ضروری از طرف شرکت سامان ایر تاجیکستان به تأخیر افتاده است. در دفتر مطبوعات شرکت ازبکستان هوایی یولری بر رادیو آزادی گفتند قرار بود اسناد رسمی درباره پروازها از دوشنبه به تاشکند چند روز پیش ارسال گردد، کاری که به ایده آنها در وقتش انجام نشده است. همچنین مسائل مالی چون فروش چیپته ها و انتقال پلی آن به تاجیکستان و تأسیس نمایندگی شرکت سامان ایر در تاشکند نیز حل نگردیده است. ضمناً علیشه رستموف مدیر تجارتی شرکت سامان ایر همراه با مسئولان دیگری که به قول رهبری شرکت در تأخیر ارسال بسته سندها به تاشکند عیبدار دانسته شدند مجازات و از مقامشان برکنار گردیدند. پرواز منظم از دوشنبه به تاشکند توسط هواپیماهای سامان ایر تاجیکستان باید روز 20 فوریه و پس از 25 سال تنفس صورت می گرفت. مقامات شرکت سامان ایر گفتند هرچند آنها اجازه پرواز را داشتند ولی فرودگاه شهر تاشکند به آنها گفته است به قبول هواپیما آماده نیست. به قول مسئولان شرکت سامان ایر 26 مسافر بلیط خریده و آماده سفر از دوشنبه به تاشکند بودند. مسئولان شرکت سامان ایر گفتند که حالا این پرواز به روز پنجشنبه 23 فوریه به تأخیر گذاشته شده است. پرواز آزمایشی از دوشنبه به تاشکند روز 10 فوریه امسال انجام شده بود. تاکنون ساکنان هر دو کشور همسایه فقط از راه‌های زمینی به قلمروی همدیگر می‌رفتند. بین دو کشور تاکنون نظام روادید وجود دارد. مردان محمد، شادمانی یتیم، آزادی، دوشنبه.